دوستان عزیزم سلام، خیلی خوش اومدید به ویدیوی جدید کانال. امروز اومدیم یه دوری توی خیابون ولیعصر تهران و ساختمون تئاتر شهر بزنیم. پیش از ساخت مجموعه تئاتر شهر در این مکان ساختمان مهمانخانه بلدیه یا کافه شهرداری قرار داشت که این مهمانخانه پاتوق مردم تهران و همینطور شاعران و نویسندگان بود. در محوطه فضای باز اطراف کافه شهرداری گروه‌های نمایشی نمایش اجرا می‌کردند. در دهه 1340 با گسترش هنر نمایش با کمبود جا برای اجرای نمایش روبرو شدند و سرانجام در سال 1346 کار طراحی و ساخت ساختمان تئاتر شهر آغاز شد. ساخت این بنا به عهده مهندسان برجسته ایرانی قرار گرفت که از شاگردان معمار معروف ایرانی هوشنگ سیحون بودند. و در نهایت این ساختمون در تاریخ 8 بهمن 1305 در اطراف این ساختمان و در خیابان ولیعصر غرفه‌های غذایی زیادی وجود دارد که از زیبایی‌ها و جذابیت‌های این خیابان محسوب می‌شود. فضایی گرم، دلنشین و شاد برای شبگردی‌های مردم تهران. خیابونیه که ترنس‌های ایرانی اونجا جمع میشن و با هم دیگه صحبت میکنن، اختلاط میکنن و وقت بیشتری رو با هم میگذرونن.
دستشون سوه، بعضیا میرن اسبشون زینه، بعضیا بسته این دوتا دستشون کینه. ولی تیم من واقعی اونجا مشتی فقط همین سادگی سوده. زندگی توی خیابون ولیعصر تهران یکی از قدیمی‌ترین خیابان‌های تهران هستش که البته جزو پرجنب و جوش‌ترین و شلوغ‌ترین خیابان‌های تهران هم محسوب میشه. مجون میزنی ها. تازه هست هنوز داغ اگر شما تست کنید نگید را صرف اونجا هم داریم
آسمون دختر. ممنونم که تا آخر ویدیو با من همراه بودید. تا ویدیوهای بعدی شما رو به خدا میسپارم. خدا نگهدار.